قراره که امروز یک پیتزای خیلی خوشمزه را پخته کنیم دیگه. خیلی هم راحته، خیلی هم خوشمزه. من مطمئنم اگه شما این پیتزا را پخته کنین دیگه بارها این پیتزا را پخته منین، نوش جان منین دوستان. دیگه مواد لازم پیاز، فلفل دورمه، سوسیس، گرجه، پنیر پیتزای، نونی آماده شده که از فروشگاه خریدم دوستان. دوستان این نان را در کف سینی اینطوری میچینیم. نان که خوب تمیز مرتب چندیم، باز امزی سس در رویش پاش میدیم. سوس کنداختیم، بعد قد قاشق ایتا خوب در تمام جایشی ایر مملین که پنیری پیتزا. پنیر پیتزا رو انداختیم دوستان، بعد پیاز میندازیم. پیاز رو انداختیم، بعد سوسیس میندازیم. سوسیس انداختیم، دلمه رو میندازیم رویشی. این آلی را مرتب آوار منیم. ارقمی که دوستا ارقمی که آوار کردیم، بعد دوباره پنیر پیتزا رو میندازیم. باز گرجه را میچینیم، باز یک ذرهش هم دو ساینال داخلی فرملیم. فرم از قبل روشن کردم، بالا پایین 250. دوستان مدت 25 دقیقه فیکس مرقمی پخته شد دیگه. این آلی را میکشیم از وای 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 وای. دوستان این هم از پیتزایی که امروز پخته کردیم دیگه. چه پیتزایی هم ده ماشاءالله دیگه. این آلی هم